از این چرندیات بگذر. بگو مشکلت چیه؟ مشکل من تویی آیاز. فهمیدی؟ تویی. حرفایی که یکم بد میزنم زندگی تو تغییر میده. میبینی که زرتی؟ افتادی اون پایین. البته نه به معنی واقعا، ولی اگه خودت دوست داری میتونی خودتو بندازی. خودت میدونی. خواهیم دید. نمیخوام بیشتر از این بهت گوش بدم، چون تو فقط یه آدم بدبختی. فهمیدی؟ بازنده ای. اینو کسی میگه که دوست دخترشو توی شرط بندی به دست آورد؟ ها؟ زنی که میگی جایزه یه شرط بندیه.